توی مهمترین رویداد ورزشی امسال یعنی المپیک 2024 پاریس چه تکنولوژی‌هایی استفاده شد؟ سلام و ارادت، کیان هستم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. توی این ویدیو قرار در مورد تکنولوژی‌های به کار رفته در المپیک 2024 پاریس صحبت بکنیم. المپیکی که خب قطعا مهمترین رویداد ورزشی توی کل جهانه که خب هر 4 سال یک بار برگزار میشه و امسال به میزبانی شهر پاریس فرانسه داره برگزار میشه و هر کشور و شهر میزبانی که قرار المپیک رو میزبانی بکنه سعی میکنه که از بروزترین و بهترین تکنولوژی های اون سال استفاده بکنه تا اینکه بتونه با بهترین کیفیت المپیک رو برگزار بکنه و قطعا المپیک پاریس هم از تکنولوژی خیلی جذابی استفاده کرده که توی ادامه ویدیو کامل سعی میکنم به اونا اشاره بکنم. خب اول از همه بریم سراغ افتتاحیه المپیک که خب یه اتفاق خیلی جالبی که توی افتتاحیه افتاد تصویر برداری بود که با استفاده از چند صد تا گوشی گلکسی 24 اولترا سامسونگ انجام شد. تصویر برداری که خب واسه سامسونگ برندینگ محسوب میشد، سامسونگ که یکی از اسپانسرهای المپیک پاریس هستش. اینجا هم خب اومد با چند صد تا از گوشی‌های 24 اولترا اومدن مراسم و تصویر برداریش انجام دادن. حتی بارها دیدیم که از نمای بالای شهر زوم میکردن با استفاده از زوم 100 برابری این گوشی ها میدن مراسم رو پخش میکردن. اتفاق جالبی که واسه سامسونگ هم یک نوع برندینگ محسوب میشد و المپیک هم سعی کردن که با کیفیت دوربین های خیلی خفنی مراسم افتتاحیه‌اش رو پخش بکنن. یکی از اتفاقات جالب و تکنولوژی جذابی که توی المپیک داره استفاده میشه اولا همکاری خود المپیک با اینتل بوده که به خاطر همین همکاری اینتل کلی از دستگاه‌ها و تکنولوژی خوبش رو در اختیار المپیک قرار داده که میشه گفت به یکی از هوش مصنوعی اشاره کرد. هوش مصنوعی که واسه افراد نابینا و کم بینا خیلی میتونه مفید باشه. حتی اگر افراد نتونن مسابقات رو ببینن به دلیل ضعف بینایی که دارن میتونن مسابقات رو بشنون با استفاده از هوش مصنوعی. کاری میکنن که لحظات و اتفاقاتی که داره میفته همزمان به صورت حالت صوتی پخش بشه و اونا بتونن ببینن و حالا بشنون و ببینن که داره چه اتفاقاتی داره توی المپیک میفته. و اینکه پوشش تصویری 8K رو هم ما با استفاده از تکنولوژی اینتل باز داریم توی المپیک میبینیم. تصاویر وقتی که ضبط که منظور تصویر برداری شدن بلا فاصله و بدون کمترین دیلی به ابزارهایی که اینتل در اختیار المپیک قرار داده ارسال میشن و اونا رو فشرده میکنه اون دستگاه ها و بلا فاصله و بازم با کمترین دیلی ممکن میفرسته به تلویزیون ها و نمایشگرهایی که حالا توی سطح شهر و جاهای مختلفی اونجا حضور دارن که میتونن 8K رو پشتیبانی بکنن و داخل اونجا پخش میشه. مانیتورها و تلویزیون‌های خیلی بزرگی که هم داخل سالن ها قرار دارن هم توی سطح شهر ما میتونیم ببینیم که دارن به صورت زنده و با تصویر 8K دارن کلا مسابقات المپیک رو پخش میکنن. یه اتفاق خیلی جالبی که واسه بینندگان اونایی که خب به پاریس و فرانسه سفر کردن تا مسابقات المپیک از نزدیک ببینن شبیه ساز سه‌بعدی برخی از ابزارهایی که داخل موزه المپیک حضور دارنه. هر سال خب هر موقعی که المپیک برگزار میشه خب یه دونه موزه وجود داره اونجا که اشیا و مثلا چیزایی که خب توی ادوار مختلف المپیک وجود داشته رو میان داخل اون موزه قرار میدن و مردم میتونن ازش بازدید بکنن. ولی امسال فرقی که داره اینه که خب شما با استفاده از تکنولوژی میاد و اونا رو به صورت شبیه ساز سه‌بعدی در اختیار کاربران و بینندگان قرار میدید و اونا میتونن به صورت شبیه سازی شده اونا رو لمس بکنن و انگار که دارن وسایل داخل موزه رو بعضی از وسایلش نه همشون رو دارن لمس میکنن و حس خیلی جذابیه که شما داری مثلا یک یک مدال خاص المپیک اونجا داری لمس میکنی. اینترنت اشیا توی المپیک پاریس نقش خیلی چشمگیری داشته. اول خب بیاید بریم سراغ رودخونه سن که خب یکی از اصلی‌ترین جاهای مسابقات المپیک توی پاریس. رودخونه‌ای که خب برخلاف همه سالها و افتتاحیه‌های المپیک امسال ورزشکاران میگن که حالا پیاده و کاروان‌های هر کشاورزی که پیاده خب میان عبور بکنن از با قایق و کشتی‌ها از داخل هم رودخونه عبور می‌کردن. رودخونه‌ای که خب ممنوعیت 100 ساله شنا کردن داخلش وجود داشت و امسال بالاخره توی المپیک ممنوعیت برداشته شد. ممنوعیتی که خب برمیگرده به سال 1923 جایی که خب اون رودخونه به قدری آلوده بود و آب‌های فاضلاب و اینا واردش میشد که هر کس خب داخلش شنا می‌کرد احتمال مبتلا شدن به بیماری‌های خطرناک توش بالا بود و اومدن کلا فرانسه و پاریس با دستگاه‌های فوق پیشرفته اومدن و این رودخونه رو تمیز کردن. اول خب اومدن قایق‌ها و کونه‌هایی که خب موجب آلوده شدن این رودخونه شده بودن و کامل اومد جمع کرد و بعد با استفاده از دستگاه‌های فوق پیشرفته اومد آب و کامل تمیز کرد
فاضلاب موجود درش رو از بین برد، باکتری موجودش رو کامل از بین برد و آبی خیلی سالم در اختیار همه قرار داد تا بتونن داخلش شنا بکنن. و علاوه بر اونم دستگاهی همین الانم که مسابقه داره برگزار میشه اطراف رودخونه سن وجود دارن که مدام و زود به زود داره کیفیت آب رو کنترل میکنن که خب مبادا مشکلی واسه ورزشکاران به وجود بیاد و ورزشکاران بتونن راحت داخل اون شنای آزاد رو انجام بدن. کلا هوش مصنوعی توی المپیک نقش خیلی خیلی چشمگیری رو داشته و این هوش مصنوعی و این نقش چشمگیر به سیستم حمل و نقل هم اضافه شده. شرکت اینویدیا که مسئول همین سیستم حمل و نقل بوده توی راه آهن‌های سطح شهر که خب باید سریع بتونه ورزشکاران که حالا نه تماشاگران رو بتونه به استادیوم ها و بخش های مختلف پاریس برسونه، چون که خب اصلا میزبان 5 میلیون توریست خواهد بود شهر پاریس، علاوه بر جمعیت خودش 5 میلیون توریست به پاریس سفر خواهند کرد و خب باید از سیستم حمل و نقل راه آهن شهری خوبی برخوردار باشه. به همین دلیل خب این ویدیو اومده و داخل همین سیستم حمل و نقل از هوش مصنوعی استفاده کرده که خب مدام بیان امنیت رو چک بکنن، مسیرها رو بررسی بکنن و خب افراد مختلف رو بررسی بکنن و امنیتشون رو بتونن برقرار بکنن که مبادا مشکلی واسه چه خود همون راه آهن و اون سیستم و اون حمل و نقل انجام بشه، چه واسه مسافران و مشکلات امنیتی دیگه کامل نداشته باشه، بتونن به راحتی جابجا بشن. و اما که جنجالی ترین اتفاقاتی که داره توی المپیک استفاده میشه، استفاده از یک سری دوربین‌های نظارتیه که به منظور برقراری امنیت توی سطح شهر پخش شدن و از مردم به صورت زنده مدام هی عکس میگیرن و فیلم میگیرن که مبادا اتفاق مشکوکی و خرابکاری داخل المپیک اتفاق بیفته. دوربین هایی که میان اتفاقات مشکوک مثل یک سری اشعه‌های سنگینی که برخی از خب افراد شاید داشته باشن یا افتادن یک انسان روی زمین یا رفت آمدهای مشکوک رو میان بررسی میکنن و بلافاصله به خبر میدن به سران امنیتی که مبادا اتفاق خاصی نیفته. اتفاقی که خب موجب ناراحتی خیلی شده بود، میگفتن داره فرانسه نقض حریم خصوصی رو انجام میده، ولی خب خود دولت فرانسه گفته بود آقا اینا اصلا چهره شناسایی نمیکنن، فقط واسه یک سری کاری که گفتم انجام میشه، اصلا کاری به چهره نداره. حریم خصوصی کاملا قراره که توی المپیک رعایت بشه و خط قرمز ما همین حریم خصوصی هست. علاوه بر اون مشکلات سایبری هم ممکنه که خیلی توی المپیک اتفاق بیفته. کلا خرابکاری همین توی چند روزی که المپیک هم به صورت رسمی آغاز شده بوده، فیبر نوریشون رو قطع کردن، اینترنتشون مختل شده بود، سیستم حمل و نقلشون مختل شده بود. ولی خب حملات سایبری هم امکان این که خب انجام بشه خیلی بالاه، چون توی المپیک پاریس برای اولین باره که تمامی بلیط ها به صورت اینترنتی داره و به صورت الکترونیکی داره خرید و فروش میشه و مبالغ خیلی زیادی داره جابجا میشه، چندین میلیارد یورو داره مدام جابجا میشه و همین اتفاق موجب میشه خب که هکرها بیان و سوء استفاده بکنن از این اتفاقات که خود فرانسه میلیاردها یورو هزینه کرده که بتونه با اینا مقابله بکنه، هیچ مشکلی توی این مسابقه اتفاق نیفته. خب خود توکیو هم این اتفاق بود، حملات سایبری خیلی زیادی انجام شد و قطعا امسال با توجه به پیشرفت تکنولوژی و کلا هک و اینجور داستانا و بحث امنیت این حملات حتی پیش بینی میشه که به 4 برابر هم برسه. توی اون المپیک قراره که خیلی هم به محیط زیست توجه بشه و کلا فرانسه سعی کرده که از حداقل کربن و سوختهای فسیلی و کلا عناصری که میتونن طبیعت آلوده بکنن استفاده بکنه و حتی توی دهکده المپیک که خب محل اقامت تیم ها و کاروان ها هستش سعی میکنه که از حداقل پلاستیک استفاده بکنه واسه اینکه غذاها رو بدن به کاروان های مختلف، سعی میکنن از پلاستیک خیلی کمی استفاده بکنن. و علاوه بر اون هم مثلا شرکتی مثل کوکاکولا که بازم یکی از اسپانسرهای المپیک هستش دستگاهایی رو توی سطح این دهکده گذاشته که خب افراد میتونن بیان با والیبال‌های غیر پلاستیکی بتونن مثلا بیان و ازشون آب، نوشابه و سودا یا هر چیز دیگه‌ای رو اونجا بگیرن و استفاده بکنن. و اینکه خود شرکت تویوتا که بازم یکی از اسپانسرهای المپیکه ماشین‌های برقی و هیدروژنی رو اومده به در اختیار المپیک قرار داره که بتونن مسافرهای وی آی پی رو بتونن توی سطح شهر جابجا بکنن و وعده داده المپیک و پاریس که ترافیک شهری ما نسبت به المپیک توکیو 40% کاهش خواهد یافت این ترافیک. البته خب اینم بگم که جمعیت توکیو خب چندین برابر جمعیت پاریس و خب این خیلی ادعای خیلی عجیب غریبی نیست که انجام داده، ولی به هر حال یه همچین چیزی هم بوده. و اینکه اماکنی که توی المپیک هم استفاده میشه بعضی جاهای خاص مثل محل برگزار مثلا بازی‌های فوتبال ساحلی و والیبال ساحلی که خب همون لبه کنار برج ایفل هستش قراره که خب از بین بره و به یه جای مسکونی تبدیل بشه که از حداقل کربن و کلا آلودگی استفاده بشه و خیلی از مکان‌ها اینجوری بوده. و حتی اینتل هم از وسایلی که توی المپیک استفاده کرده
قراره که خب همه رو برداره و بدونی که از بینشون بره و از جاهای دیگه به یه شکل دیگه کاربریشون رو تغییر بده و توی جاهای دیگه بیاد ازشون استفاده بکنه. و اما یکی از کلیدی ترین چیزایی که توی المپیک قطعا مد نظر خواهد بود اینترنته و المپیک نیاز داره که اینترنت خیلی با کیفیت داشته باشه. به همین منظور کل سطح شهر پاریس رو و جاهایی که قرار مسابقات برگزار بشه رو با فیبر نوری کامل اومدن و فیبر نوری کاری شده است و اینترنت خیلی سریع رو قراره به کاربران ارائه بده. ولی مثلا واسه جاهایی مثل همین قایقایی که توی و کشتی‌هایی که توی مراسم افتتاحیه استفاده شده بود، خب دیگه نمیشه اونجا فیبر نوری کار گذاشت دیگه، هیچ متحرکی اصلا امکانش وجود نداره. پس نیازمند اینترنت همراه هستن، چون دوربین‌های داخل همین کشتی‌ها و قایق‌ها وجود داشت که خب تصویربرداری می‌کرد و نیازمند اینترنت 5G بود، اینترنت 5G و همراهی که بازم کیفیتش خیلی بالا رفته، چرا که خب شاید بعضی از بیننده‌ها و تماشاگران میخوام مثلا تو زنده لایو چیزی بذارن و با دنیای المپیک رو به اشتراک بذارن. به همین دلیل اینترنت همراه خیلی میتونه نقش مهمی رو داشته باشه. علاوه بر اون با استفاده از 5G یک سری دوربینایی هستن که میان و نزدیک بازیکنان میشن و میتونن کیفیت و کلا تصاویر با کیفیت رو تقدیم ماها بکنن و میتونیم از المپیک نهایت لذت رو ببریم. توی المپیک پاریس از یک سری لباسای خاص استفاده شده که میان ورزشکارها و رفتارهاشون رو آنالیز میکنن و علاوه بر این یک لباس خیلی خاصی رو طراحی کردن واسه شناگران که وقتی شما اون لباس رو میپوشی یه حالت بی‌وزنی بهت دست میده که میتونی راحت‌تر شنا بکنی داخل آب. لباسایی که خب کامل ضد آب، اصلا هیچ درزی ندارن که آب واردشون بشه و خیلی چیز باحال و خفنی هستن که تو اینجا فکر کنم آمریکا، کانادا و استرالیا گفتن که آقا ما این لباسا رو میپوشیم، لباسی که خود شرکت ناسا هم توی ساختش نقش داشته. یکی دیگه از اسپانسرهای المپیک شرکت اومگا هستش که اومده و مسئول نتایج و زمانبندی تایمینگ مسابقات المپیک هست و علاوه بر اون یک سری دوربین‌های خیلی خاص رو در اطراف ورزشگاه‌های مثل جایی که قراره خب توش دو میدانی، دوچرخه سواری ورزشی که خب نیازمنده اینن که خب ورزشکارا با اختلاف خیلی کمی قرار از خط پایان عبور بکنن قرار میگیره که میتونن توی هر ثانیه 40,000 تا عکس رو با کیفیت فوق‌العاده بالا به ثبت برسونه. عدد فوق‌العاده زیاده، یعنی تو هر ثانیه 40,000 تا عکس رگباری میتونه عکس برداری بکنه که دیگه المپیک در بهترین حالت ممکن خودش برگزار بشه. و گفتن مسئول خب اون همون نتایج و زمانبندی اسکوربورد هایی که داخل ورزشگاه وجود داره که دقت بکنه توی اسکوربورد ها بالاش زدهش اسم اومگا رو اونجا زده که این واسه ماه که خب بتونن المپیک توی بهترین کیفیت خودش برگزار بشه. بازم استفاده از هوش مصنوعی، ولی این بار به صورت خیلی جنجالی. توی المپیک قرار شده که خب بیان و با استفاده از یک سری صدای گزارشگرهای خاص رو بیان و افسانه‌ای که خب حالا الان دیگه نیستن و گزارش نمی‌کنن یا حالا فوت کردن رو بیان شبیه سازی بکنن که خب کاربران و بینندگان بتونن خب تجربه خیلی جالبی رو از المپیک داشته باشن. اتفاقی که خب انجام شد ولی فقط توی آمریکا و توی اروپا و کشورهای شرق آسیا مثل چین و ژاپن همچین چیزی رو ما ندیدیم و موجب اعتراض برخی از این کشورها شد. و داستانی که خب حالا تازه اول راهه و خیلی نباید انتظار چیز خفن و باحالی داشته باشیم. گفته خیلی از کارشناسایی که حالا اینو دیدن که اول راهه و هنوز کلی راه داره که بخواد به اون کیفیت بالایی که داره برسه. اینم از مهمترین تکنولوژیایی که داره توی مسابقات المپیک 2024 پاریس و فرانسه داره استفاده میشه. سعی کردم همه رو گلچین بکنم، مهمترین هاشو و بیام در اختیار شما قرار بدم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و واسه دوستاتون هم بفرستید. حتما نظرتون رو داخل کامنت در مورد المپیک و تکنولوژیایی که داره توی استفاده میشه واسه هم بنویسید. تا ویدیو بعدی مرسی. خدا نگهدار.